میخواستی چی کار کنی؟ تنها زندگی کنی؟ آره. یعنی چی؟ بیا جلوتر من ببینم درو. یعنی چی تنهایی زندگی کنم؟ دوست دارم تنهایی زندگی کنم با یکی از دوستام مثل ماهور. چجوری؟ مثل تو که با بابا و من زندگی میکنی، من نمیخوام با ماهور زندگی کنم آخه ماما کی اون وقت برات غذا درست کنه؟ من تخم مرغ درست میکنم واسه ماهور. کی اون وقت بخوابونتت؟ من و ماهور تنهایی میتونیم بخوابیم. کی ببرتت بیرون؟ ماهور خودش مامانش میبردش بیرون. یعنی که زنگ ایمان شماره چنده؟ زنگ بزنی بیام ببرمتون بیرون. آره. دعوا کردید کی جداتون کنه؟ خودمون حرف میزنیم. بعد دیگه که چجوری برید وسیله بخرید برای خوراکی؟ تخم مرغ چجوری بخوایم بخرین بخورید؟ تخم مرغ اخشون زنگ میزنم بهت میگم تخم مرغ بخر بیاد اینجا. آها، پس یه نوکر داری؟ چیکار کنه؟ زنگ بزن آزی. برای چی؟ من و ماهور یه قراری داریم باید بریم. بهش زنگ میزنم میگم ماهور بیا بریم قراردادمون رو بنویسیم. قراردادتون؟ آره. قراردادتون چیه ماما؟ خواهیم بریم استخر ویلا اجاره کردیم.